سلام، من علی شیرازی هستم و این برنامه چهارشنبه 20 فروردین ماه بررسی روزنامه هاست. اجرای مرحله دوم طرح هدفمندی یارانه ها و مذاکرات هسته‌ای کماکان از مهمترین موضوعات مورد توجه روزنامه هاست. روزنامه شهروند در تیتر 1 امروز آغاز ثبت نام برای دریافت یارانه نقدی را آغاز ثبت نام کنکور سراسری یارانه توصیف کرده و نوشته بزرگترین گزینش تاریخ اقتصاد ایران شروع شد. این روزنامه نوشته اجرای فاز دوم هدفمندی یارانه ها و موج جدید افزایش قیمت به خصوص قیمت حاملهای انرژی مهمترین خبر روزهای آخر پارسال و روزهای اول امسال است و در این مدت هم رسانه‌های جمعی و به خصوص رسانه ملی هرچه در توان داشته به کار بست تا مردمی را که دستشان به دهانشان میرسد به انصراف از دریافت یارانه نقدی تشویق کند. نامنویسی که از صبح امروز آغاز شده تا بزرگترین ثبت نام کشور نام بگیرد. روزنامه شهروند با اشاره به اینکه از چهارشنبه 20 فروردین ماه درگاه اینترنتی سازمان هدفمندی به روی همه مردم باز می شود در برگه های خود اظهاری ثبت کنند یادآوری کرده که دولت اصل در این کنکور بزرگ برای پذیرش مشمولان دریافت یارانه اطمینان متقابل مردم و دولت است، یعنی قرار میگیرد، اما این به معنای پایان پروسه نیست، یعنی آغاز خواهد شد و چون دولت به همه اطلاعات مالی دسترسی دارد کشف هر گونه تناقض به معنای جریمه فرد متخلف خواهد بود. روزنامه اعتماد نیز ضمن انتشار عکسی از محمد باقر نوبخت سخنگوی دولت در صفحه 1 از قول و خطاب به مردم نوشته ثروتمند هم نیستید از یارانه انصراف دهید. اما روزنامه جامعه جمع نیز در گزارشی با تیتر همه چیز درباره ثبت نام یارانه راهنمایی برای ثبت نام متقاضیان دریافت یارانه نقدی را چاپ کرده. این روزنامه نوشته در حالی که ثبت نام برای دریافت یارانه نقدی از بامداد چهارشنبه آغاز شده، اما وجود پرسش‌های متنوع مردمی درباره زوایای این موضوع ضرورت اطلاع رسانی جامع را افزایش داده و شاید هنوز بسیاری از مردم به طور دقیق ندانند که به منظور ثبت نام برای دریافت یارانه جدید چه باید بکنند. این کار چگونه انجام می شود، چه مراحلی دارد و چه اطلاعات و آمادگی هایی در این خصوص لازم است. جامعه جمع همچنین از قول لطف الله صافی گلپایگانی از مراجع تقلید نوشته گرفتن یارانه برای کسانی که فقیر شرعی نیستند اشکال دارد. حسین مقاله روزنامه جهان صنعت با عنوان منتظر بهبود وضعیت اقتصادی نباشید نوشته فاز دوم هدفمند با رکود تورمی دست و پنجه نرم می کند. اجرای مرحله دوم این قانون به مشکلات بنگاه‌های اقتصادی دامن می‌زند و روند تولید بنگاه‌ها روز به روز منفی‌تر خواهد شد. به نوشته این استاد دانشگاه این در شرایطی است که افزایش قیمت حاملهای انرژی به سطح رفاهی مردم نیز آسیب می‌زند و موجب افزایش قیمت کالاها و خدمات می‌شود. با این اوصاف نباید منتظر بهبود وضعیت اقتصادی باشیم، چرا که قطعاً تا چند ماه آینده با افزایش قیمت ارز روبرو می‌شویم و در کل آتش مارپیچ تورمی شعله‌ورتر خواهد شد. نویسنده با تشریح وضعیت اقتصادی کشور و مردم نوشته در چنین شرایطی راه حل واقعی برای برون رفت از مشکلات حذف یارانه پردرآمدها و جلوگیری از افزایش قیمت حاملهای انرژی است، به طوری که دولت بتواند از مابعد تفاوت این اقدامات به نفع تولید استفاده کند. مهدی تقوی هم در سرمقاله روزنامه ایران با اشاره به آغاز اجرای فاز دوم هدفمند کردن یارانه ها نوشته مرحله اول هدفمندی یارانه ها از ابتدا به درستی اجرا نشد، چرا که شاکله هدفمندی یارانه ها از دولت قبل بر اساس دیدگاه اقتصاددانان راستگرا بنا نهاده شد و آنها بر اساس تجربیات سایر کشورها هدفمند کردن یارانه ها را در کشور پیاده. اما هر کشوری بنا به صلاح دید و شرایط اقتصادی خود باید در مورد هدفمند کردن حاملهای انرژی تصمیم گیری کند.
به نظر این اقتصاددان اگر دولت احمدی نژاد به درستی در این مسیر حرکت میکرد و هدفمندی یارانه ها را با در نظر گرفتن همه جوانب طراحی میکرد، قطعا شرایط کشور به سمت دیگری حرکت میکرد، اما ادامه روش قبلی در قالب مرحله دوم زیانهای جبران ناپذیری را بر جای خواهد گذاشت. در ادامه مقاله ایران آمده ایران در 2 مرحله شاهد افزایش ضریب جینی بود. ابتدا زمانی که سیاست تعدیل اقتصادی آغاز شد و دیگری با شروع نادرست مرحله اول هدفمندی یارانه ها. اگر اشتباهات مرحله اول حل نشود، رکود تورمی ادامه خواهد داشت. شاهکار هدفمندی یارانه ها در دولت احمدی نژاد 2 قطبی شدن جامعه بود. فرناز حسن علی زاده نیز در گزارشی در همین روزنامه نوشته تاکید دولت بر داوطلبانه بودن انصراف از دریافت یارانه ها در شرایطی است که برخی معتقد بودند دست دولت در حذف افرادی که تمکن مالی دارند باز است. روی کردی که نه تنها قابل دفاع به نظر می رسد، بلکه افراد متمکنی که یارانه دریافت می کردند را با این پرسش افکار عمومی مواجه می کند که چرا از دریافت مبلغی که برای آنها بسیار ناچیز است به نفع هموطنانی که همین مبلغ تأثیر زیادی بر معیشت آنها دارد نگذشتند. به نوشته این گزارش دولت ترجیح داد پسفند داوطلبانه را برای انصراف دهندگان لحاظ تصمیم‌های از سر ناچاری در این باره را به تعویق بیاندازد، اما هستند که پرداخت یارانه سوی دولت را وظیفه و دریافت آن را اقتصادی است و به نظر می رسید افرادی که گرفتن یا نگرفتن 45 آنان ندارد پیشگام انصراف از دریافت یارانه باشند. اما چند ماه اخیر حتی پیش از ثبت نام مجدد از دریافت یارانه چشم پوشیدند بیشتر از میان دانشجویان، جامعه دانشگاهی، فرهیختگان، هنرمندان، جامعه ورزشی و دولتمردان هستند. در همین حال روزنامه شرق گزارشی داره درباره افزایش 2.5 برابری سقوط ایرانیان به زیر خط فقر بر اثر هزینه‌های درمانی. محمد حسین نجاتی گزارش نویس روزنامه شرق با تاکید بر اینکه عدالت در سلامت در وضعیت اورژانسی قرار داره نوشته مثلث اجرای قانون هدفمندی یارانه ها در سال 89 بی توجهی دولت‌های نهم و دهم به تخصیص اعتبارات به وزارت بهداشت و افزایش فزاینده تورم در بخش بهداشت و درمان وضعیت هزینه‌های درمان را به جایی رسانده که طی سال‌های 82 تا 91 تعداد کسانی که به زیر خط فقر صعود کردند 2.5 برابر شده. روزنامه شرق با اشاره به اینکه بر اساس پژوهش گروه اقتصاد دانشگاه الزهراء تهران با عنوان اندازه‌گیری نابرابری در هزینه‌های سلامت در ایران و همچنین پژوهش گروه اقتصاد دانشگاه طباطبایی تهران با عنوان بررسی برابری در تأمین مالی هزینه‌های سلامت خانوارهای ایران به دلیل هزینه‌های کمرشکن درمانی به زیر خط فقر سقوط با آغاز به کار دولت نهم به 2.2% رسید. کسانی که به دلیل هزینه‌های کمرشکن درمان به زیر خط فقر سقوط توان پرداخت خانوار یا مصارف غیر خوراکی او باشد. تشکیل گروه مشورت حقوق هسته‌ای. دنیای اقتصاد. زمزمه جیره‌بندی آب هم مطرح شد. حال اورژانسی پایتخت کشور. اطلاعات. وزیر اقتصاد. هدف دولت کنترل رکود و تورم در فاز دوم هدفمندی است. همشهری. آلودگی هوا اصلی ترین چالش پایتخت. جوان. کری میز شام ظریف و اشتون را به هم ریخت. رسالت. علی لاریجانی. دولت برای پرداخت یارانه اساس را بر صدق گزارش مردم بگذارد. حمیدرضا آصفی در مقاله‌ای در روزنامه آرمان با عنوان چرا وین 3 مهم است نوشته
مذاکرات وین 3 از آن جهت حائز اهمیت است که نکات مثبت و نگرانی‌های بسیار زیادی در خصوص ادامه گفتگوها وجود دارد. به نوشته این مقاله وضعیت و جای ایران، موضوع سوریه به نحوی که پیش رفته و تحولات اوکراین شرایط مذاکرات را بهتر از گذشته کند. منازعه یا رقابت ماننده دانسته و نوشته با توجه به پیش نیازهای سیاسی و اقتصادی در جهت رساندن این پرونده از سوی دو کنشگر مرکزی و اصلی یعنی ایران و آمریکا به یک توافق نهایی و تلاش دولت‌های حاکم بر تهران و واشنگتن، چشمانداز مذاکرات را می‌توان مثبت دید، چرا که هر دو دولت اراده لازم برای دستیابی به یک توافق را دارند. به نظر این کارشناس مسائل بین‌المللی، شکننده بودن نیز برمیگردد به اینکه محافظه‌کاران و نیروهای افراطی کشورهای درگیر مذاکرات توان به ناکامی کشاندن مذاکرات را دارند و اگر بستر مناسب فراهم شود و تعللی صورت گیرد، آنها با تمام توان در صدد اتمام مذاکرات و بازگشت به فضای متخاصم گذشته خواهند بود. علی خرم در سرمقاله روزنامه شرق با اشاره به اثر منفی گروگانگیری و اشغال سفارت آمریکا در تهران در ذهن آمریکایی‌ها نوشته: مثال‌ها فراوان است که به برخی دیپلمات‌ها یا همراهان رئیس جمهور ایران برای شرکت در مجمع عمومی سازمان ملل ویزا داده نشده و درمان خاصی نمی‌توان در این مواقع صورت گیرد مگر آنکه فضای سرد سیاسی بین دو کشور برطرف شود. این استاد دانشگاه یادآور شده که اگر سازمان ملل متحد بر اعطای ویزا به سفیر ایران اصرار کند، آمریکا معمولا روش دیگری در پیش میگیرد که مقرون به صرفه نیست. ویزای محدود به سفیر ایران اعطا می کند و در آن قید می شود از 10 تا 25 مایلی مرکز نیویورک نباید دورتر شود. آنگاه با ابزار امنیتی خود هر گونه حرکت را به عنوان تخلف سیاسی و دیپلماتیک جلوه داده که به نظر مقاله شرق نوع رویکرد آمریکا به مسئله اعزام سفیر سازمان ملل بار دیگر اثبات کرد گروگانگیری سال 58 دیپلمات‌های آمریکایی در هنوز برای اغلب آمریکایی‌ها واقعه ناخوشایندی در حد مانع ایجاد کنند. روزنامه فرهیختگان اما واکنش نمایندگان مجلس به آزادی مرزبانان را مورد توجه قرار داده و از قول محمد حسین آصفری نایب رئیس کمیسیون امنیت ملی مجلس نوشته: باید از عبدالحمید اسماعیل زهی امام جمعه اهل سنت زاهدان برای تلاش در آزادی مرزبانان تشکر کرد. این روزنامه همچنین از واکنش متفاوت نمایندگان در صحن علنی مجلس خبر داده و نوشته: روز سه‌شنبه صحن علنی مجلس عرصه‌ای بود برای اظهار نظرهای نمایندگان جناح‌های مختلف در مورد گروگانگیری مرزبانان و جالب آن بود که علی لاریجانی رئیس مجلس حتی گفت این مسئله باید بررسی شود که چرا چنین اتفاقی افتاد و دولت پاکستان نیز باید پاسخگو بوده و زمینه آزادی نفر پنجم را فراهم کند. فرهیختگان نوشته شاید این اولین بار بعد از آزادی مرزبانان بود که یکی از سران کشور بی توجه مطرح کرد. به گزارش این روزنامه مهدی کوچکزاده نماینده تهران مرزبانان را منکر شد و در صحن علنی مجلس گفت که کسانی که میگویند با وساطت علمای اسلام گروگانها را آزاد کردند دروغ میگویند. روزنامه فرهیختگان با اشاره به اینکه رئیس مجلس پاسخ قابل توجهی به جلسه پاسخ قانع کننده ای داده نشد. در مسئله آزادی مرزبانان کشورمان قطعاً داشتند، اما این نافی نقش برخی علمای اهل سنت نیست. وی هیئتی را برای مذاکره با گروگانگیرها ارسال کرد که در این هیئت داماد خودش مولوی احمد نارویی هم حضور داشته. این هیئت در راه بازگشت تصادف می‌کند و داماد مولوی عبدالحمید از دنیا می‌رود که البته عده‌ای شایعه می‌کنند این کار دولت ایران بوده که البته خود وی در نماز جمعه این مسئله را تکذیب می‌کند و می‌گوید این یک حادثه طبیعی بوده است.
اما امروز به جای طنز پاسخ احسان پیربرناش دبیر گروه طنزانه روزنامه قانون به شکایتی که از این روزنامه بابت یک کاریکاتور شده با عنوان رونوشت به حسن روحانی جهت اقدام را برایتان در نظر گرفتم. دوست عزیزم حسن روحانی سلام. پیامک نوروزیتان را خواندم. به رسم ادب پاسخی دادم که مخابرات صلاح ندانست خدمت برسد تا اینکه خبر دادند خدمت ما رسیدید. شکوایه‌ای که در ستون بغلی می‌بینید کار وزارتخانه از وزارتخانه‌های شماست. اسم سختی هم دارند بنده های خدا. فکرش را بکنید. از طرف میپرسند چه کاره‌ای باید پاسخ بدهد. بنده در معاونت حقوقی و امور مجلس دفتر حقوقی املاک و حمایت قضایی مشغول کار هستم. خب روزی 2 دفعه این را تکرار کند که نایی برایش نمیماند برای درک کاریکاتور. کاریکاتور مورد شکایت هم بالای همین ستون منتشر شده تا شما در جریان ریز امور باشید، حتی ریزتر از نیروهای زیر مجموعه تان. همان زیر مجموعه هایی که در بدو ورود سپرده بودید شکایتشان را از اهالی رسانه پس بگیرند. بعید میدانم درکش کار سختی باشد. کاریکاتور را میگویم. معلمی با لباسی مندرس که از بچه‌ها میپرسد علم بهتر است یا ثروت. حالا بماند که این روزها همه میدانند کدام بهتر است، به خصوص بچه‌ها. این اوج مظلومیت از آموزگاران را میرساند اگر اشتباه نکنم. تا نظر خودتان چه باشد؟ تعجبم از این است که در آن وزارتخانه عریض و طویل حتی یک نفر مفهومی به این سادگی را نیافته و در نامه عجیب که انگار دستوری از سازمانی امنیتی است خواستند ظرف حداکثر 3 روز پاسخشان داده شود. معشوقه هم اگر با چنین لحنی سخن بگوید به آدم بر میخورد. آموزش و پرورش با اون شیوه نمره دادنش که دیگر جای خود دارد. باز در تعجبم از اینکه کسی از خودش نپرسیده چرا باید بی خود و بی جهت به آموزگاران توهین شود. کاش تعادل و اعتدالی که از آن دم میزدید را ابتدا در چنین مجموعه هایی نهادینه کنید. این کاریکاتور را ببینید. اگر توهین تشخیص دادید داوطلبانه میروم زندان برای استراحت. اگر آموزش و پرورشی ها عجله کرده بودند منتظر عذرخواهیشان میمانیم. به قول شاعر گفته بودم چو بیایی غم دل با تو بگویم، ماندم چون آمدی غم تو با که بگویم. و حالا کارتون های امروز. کارتون آروین در روزنامه اعتماد، کارتون الهام رجبی در روزنامه جام جم، کارتونی از حمید قالیجاری در خبرگزاری ایسنا، کارتون امین منتظری در روزنامه شرق، کارتون محمد کارگر در روزنامه مردم سالاری، کارتون محمد طحانی در روزنامه آرمان و در پایان کارتونی از توکا نیستانی. این بود بررسی روزنامه‌های چهارشنبه. امیدوارم مورد توجهتون قرار گرفته باشه. به صفحه فیسبوک ما با آدرس facebook.com/مرور مطبوعات که براتون زیرنویس هم شد سر بزنید. این صفحه رو لایک کنید و برای معرفی به دوستانتون اون رو شیر کنید. در این صفحه هم به آرشیو بررسی روزنامه‌ها دسترسی دارید و هم میتونید نظرات، انتقادات و پیشنهادات خودتون رو در مورد این برنامه با ما در میون بذارید. تا فردا ایام بکام، شب و روزتان خوش.